زمان این استسقاها جواب میدهد که تصور حال هاجر و اسماعیل رو داشته باشیم که لب مشک و میفشاردن قطره‌ای نمیچکید، نه اینکه منبع ها و بشکه ها پر از آب است و شیر رو باز میکنیم آب میاد. ما به اون درجه از ذلت و احساس نیاز به آب نرسیدیم. بچه هامون از تشنگی گریه نکردن چون اسماعیل. نصرت خدا تکرار می شود، ان تنصر الله ینصرکم. اگر تقوا و نیاز ما به خدا و توبه و استغفار ما تکرار بشود، زمین سوراخ شد زیر کوزک پای اسماعیل، اون طفل معصوم. کاری که باید بیل و کلنگ بکند تا زمین را سوراخ کند، اشک اسماعیل کرد. اون زن ضعیفه و اون طفل معصوم وقتی در اون بیابان و صحرای بی آب و علف رها شدن توسط خلیل الله و به زن و فرزندش پشت کرد، هاجر صدا زد: مرد کجا می روی؟ یک زن ضعیف و یک طفل معصوم رو تو این بیابان رها کردی. آیا به امر خداست یا تصمیمی از پیش خودت؟ گفت امر خداست. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوی الیهم. هاجر برگشت گفت برو مرد، اگر امر خداست اذن لن یضیعنا الله. اگر امر اون پس الله ما را ضایع نمی کند. آیا شنیدید که الله کسی را ضایع بکند؟ اما ما اگر از الله فاصله گرفتیم، اول خودمون رو ضایع می کنیم، بعد هم نوعمون، بعد مخلوقات، بعد طبیعت، بعد نعمتهای الهی. به هیچ کسی رحم نمی کنیم.